سیگار بکش، سیگار ضرر داره، اما این ضرر سیگار کشی حرام نیست. چرا؟ چون این ضررش دیگر اونقدر نیست که آدم فوراً بکشه، ضررش متنابه نیست. ضرر اون ضرری در شرع مقدس حرامه که ضررش متنابه باشد، که عموما عقلا از آن پرهیز میکنن. شما یک کم زهر تو چای بریز اینو بخور، خب این حرامه. چرا؟ چون فوراً میکشد. پس هر ضرری هم حرام نیست، ضرری که متنابه باشه و بزرگ باشه او حرامه. بله، ضرری که کم باشه او جایزه. تازه هم ضرر هم نداره، روی آتش راه میره پایش نمیسوزه. و بله قمه میزنه، چرا ضرر داشته باشه؟ ضرر نداره. قمه میزنه فرداش خوب میشه، تازه معجزه هم دارد. زنجیر کاردی میزنه فرداش بله همون روزش میره حمام میره غسل میکنه، به خاطر که نماز بخونه، لباس پاک میپوشه، میاد بیرون، بعد از حمام میاد تا شب میخوابه، صبح خوبه، زخم‌ها همش خوب میشه. این معجزه اهل بیت علیهم الصلاه و السلام.